فیلمی من حقیقت همه تونه گفت ما براتون آزمایش از دارم سیستم نبرده تمام بچه نه سب کن هزار تا دوی دور هستی یا بو خود کنه بیا ده یه دقیقه بیا بخوره بیا Fiavo. Sim, eu estou pondo gosto. Senta, tira a decisão. Senta. Só eu lá. Tá bom, não é bom. Ah, minha mãe Já te ligo. Cura. Vamos ver. Bien. Na cuida pula. Porque você no chão. Coisa boa, assim. Canta lá, então. Vou fazer uma fogo na barriga. Tchau. Vou usar a fogo na barriga.
یک من پایین Biraz bemreneler bu kukuşu. Bemreneler. Papi decía que somos de chiquito. Tiens, tu vas. Vas-y, tu vas. Tu vas. Non, tu vas. Göbeleş. كده غلس زمان آره بسه. كوبا یه؟ نبیدش کو یارا. بسواری؟ ها. زرنده که؟ غزة Buraya. ستخو Telefonu. هذا اللي توتا ما تدرش ماذا مدرسة؟ Ya. Göbeleş. Yaram. Tamam. Baba. Buyurun. وانا Ya kaçınlara bakın. Aa. دقيت على السوق سلام يمين Pazar biraz da كم şey.
برقه خشیام بوده. نه چیزی. خب بشین فرقو دخواه کن. نه بیدیم. بردشم؟ والا دو طرف خالی شو جوی کن بره. اوکی اینو نبزنی برای من؟ شوی نبزنی برای من؟ زیبو سابرا نبزنی دو پرش کتابی هندایی هادی رو دیگه جنگه دست دارم اومدی به دست با گوزه میخوام جان برای الان رو یه تخته با بزنیم بری رو چه فایده این بیا اینه بزنم با دایی نبود کی هستی با برشو؟ Kura. برشو ده برشو با کوه چی؟ Taruh sini sekarang. Ini kan berapa sih ini? Kabur masuk. Berapa? تا چطوری اون تاله
Acha que tu vai vir? Está astro. Hey! Bia! Hadi çek! Tá com vocês aí, meu Deus, isso. Edisi bakalım. Diyorlar ki bu şunu Bilemez. Vay daha sakar ki saymak mı? ağzı. Ben şey yapayım, şimdi tabii sen tutarsan öyle hamur. Kuşu kaydarlarsa. Yavaş yavaş burayı payı şey yapıp putar. Ya payı şey putar bir daha bir yolun içine ya. Bayağı iyi böyle. Var şey bu bir şey kendine gelen. Burayı şey bu ya. Burayı şey iyi ki anı. Hadi bir şey gel ha. Ya خودش تا هنا بتونی بسی کلا و کلا نبا بتونی. Çetin kuralı. Ima adem item. Fiavu. Zato po niego sandacie čaj na zanešu. Ja cino ga zašu, ja moli, ja Ben şey bizana ya benim ev var. Ne, vidiš. Taj na... Söyle. Söyle ya sabah ağzım. Hatta almadım. Cimi. Ha, de tala isi. Alma. Bir ben yapayım size. Aş. Sıbaş. Yine zayıfı yolda. Ya. Saat sonra talasku. Ya du Zeit über die Karacho, Bill. Nein, wie der das war. Mesela ben hayata bunu sormuyorsun. Onu ne var? O ayda bir tatlı.
رفته شغلی طلاق رو برای من باید صحبت کنه حاضر کنه به اعصاب خدا رفتیم تو من 2 ساعت پیش رفتم پیش خانواده شاید بسته شد مثلا خان خزادت چشیرون چون حرف بدش ما چیزی بس شد نه در ما همی خود تو آوای بسته شدن با آوا بسته شدن ناراحت بودن ناراحت اینجا خیلی آوا مشکل داریم قشنگ برای نشین نداشت به خانواده ناراحت بودن بسته یا بود داری اصلا مثلا خواه خزارت خانه احساس کنم فقط روی سعی sen dönüyor havaya gitsin. Ben gitsin. İşte bu arada sohbet çocuk senden de. اما رفت آمورو تای بحثی کنه اصلا همش کن به تبایی صحبت کنه در ما اصلا بشکل دو بیه چی نگست خوربونه هرچی گردار خورسی کنه چه خیلی اینجا برگردو Yo. برگردو بیا کافه Yo. خواه چه برم Ha yok bırak. Selam. Bugün selamünaleyküm. سلام Selam aleyküm. مرتضی خبر؟ خوبی؟ خوبی؟ موسیقی آخر سر آید استخمی چیگه سیبی رو میگی خانه چیگی تو اینا چیگی چی؟ Sen خانی. نه روزی آقا خب مثلا تونستی ایمان نیدی اینطوری یارشون به خانوادی علیه اینو هم باید بحثی کنه سوال زنه مثل شده اینجا خمو هریا ما خواستم برام نشود صبح تا حالا این خواستم که کنم دقیق بیا آدم تام کوچه خشنا گوش اومد بریم نیست برام سیمی نیخوام خانواده‌اش ناراحت خب من خمه رفتم باید صحبت کنم چی بیا همونه رفتم تای بحثی کنم ما هیچ وقتی واسه نه آقای ترفیعی هم چون نیخوام نشون مرکز آقا زندگی خیش بخاطر خراب چطوری خواه خراب بشه یعنی حرف آقا و ضرر خیشه سلام خوبی؟ ضرر خیشه چه حرفی آقا حرفی چه ماله باید مثلا دوباره صبح شاید مگو طرف مالیت را بسن مریضی آقا خیلی نیست آقا بچه دار نیست خدا آنهاشون ندهیم اصلا بچه دار نیست دور آواز رو دارم خودیم آقا داریش نکردیم ما بیماریم و ارسیم باید قبلش یا پیش دیدیم یا به آزمان یا آواز داریم خوش من خوش خوش من گم من نیخوام قصه بزنم خب به آقا بیه شرط دارم باید خود دارشم باید صحبت کنه و دو همه چیزی چیز باوره من الان یه حرفی بزنم دو باید برای سیوه چیگه چی بود بانه امیره جود مون نگم میشه رفت و گفتم مخمه خواهد ایشانه بیارم تیج رفتم تا آوازی همش نبود میشه که همه رفتیم آواز بیه شرط بیسی امیر بیرون اگر کوچیکی برگردم باز من نمیدونم برگرده خیلی خوب تو واقعا این کاش یعنی تو بخواستیم تو آقا بسه دانیا بود حتی چه بزنی؟ نمیخوام قصه بزنم من گم بخاطر ایچی میخوام با آقا واسه زندگی کنم و شرطش کنم بچه خود باید بفهمی شرطی من برای یه لحظه برای بونش که تا بیادم نگم من میشینم برای بونش
غزل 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 اوی مشکلات چیه؟ الان چند روی آمده؟ مشکلات دو شهر مغازه ما دیگه هم خانواده توجه شد بشه نمیشه بیت شامل بعد گم چه حرفت خوب نه آها سر خانواده گفتی چیز برای گفتی حرف بیونه سر کنم حرف مغازه مثلا خیلی کنه به هر شو بگویم حتی درست او حرفه دیگه تزاری مال فیلمی من حقیقت همه چی نگفت من دونو فیلم است دونو هم استفاده اوه صحبت کنم نه صحبت تو مداخل فیلم یه تایر نشر رفتی بازی کردی یعنی رای زنده اون بیانسی درسته؟ خوب هیچ دوری نیتایی نکنم کنم خیلی دوری فقط طبق داستان کنم رفتیم هیچ دوری نیتایی برای زنده اون بیانسی میگشت من باید گم به صدا نیتایی با هم زنده کنیم نیخواه آنه دست خراب بود خوب گم زنده اختا خراب بود تو برای خیلی زنده یه نفر زنده انتخاب بسید من بعد گفتم پشتانه چه با صحبت شدی گم آبا درست الان داخل فیلم میگویید به تابلوی زنده بسونوس ولی من گفتم داخل واقعیت هم هیچ وقت کار نمیکنه من گم داخل پشتانه و گم من میتونم چی کار کنم وقتی که گم زنده ایترم خود من آینده تا درست میخواه آینده تا بود من نگفتم اصلا بچه نیست چیزی وابسته دارم چی بچه هر که ببینی زنده ایشت هر خیالی هر چه بود بچه آینده ازا فرقه احساسی بچه دارم مریض اصلا مشکل من نبود میخواه اصلا زنده میتونی بود زنده ایتون بود میخواه و این روزه بینو این روزه دیگه واسه کم الان سی مهم نیستی جلو دوربینه صحبت کنم جلو هر چیزی خواهم صحبت کنم من یه چند سال نوستم چه بندوم با موسیقی زنده میتونی خراب بود بندون میتونی یه حرف نمزه اصلا با هم شروع کردی الان گم میتونی نیترم من همیده چی بگو نیترم نیبو سیسی میفهمی نیبو خاموسی با آب رفتی آزمایش بدی چیزی هم نگفتی واقعا نمیستم چه مشکلی دوی من نرسم چکن مشکل دارم تازه دستم خوش کنی پام خوش کنی سفرمز و به نشستم و خود گفت او مشکل خانواده سیتون هم نگفتید اصلا اما روز هرچی ما خواست توید با هم گفتید من میرم هیچ کش نونسن نیه خواهیش که با زندگی چیزی بودید سب کن هیچ کش نونسن که مریضم دیگه خب من همین چند ماه پیش فهمیدم دیگه هم دونستن چی تو مریض با هم رفتن آزمایش از دارم سیتون نبردن اون بچه کوری دونستن مریضی الان بحث ما اصلا این نیست مشکل دکتر رفتن نیست مشکل آینده بود میخوام دست خراب بود من الان نمیتونم ما اگر توی خیلی داخل زندگیم برای ما هیچ وقت نیاز نمایی نکردم یعنی شاید آقای نیست تو بیلش کنی برای؟ آقا اگه تو باید برای یه زنده بسونید
نمیتونم واسم با به صدار نیگو منظورش اینه میگم با اون نیخوام اصلا بتون نیخ الان این حرف بزنی بس نبود من تو روز میتونم کار کنم میتونم مستقل سالم زندگی کنم زندگی سخت کنم بس هم میخوام این شرایط من رو ببینی آسه که اون من حالا احترام بگم دوربین قطع کنه بخو بگم ترام بگم خب دوربین قطع کنن هر حرفی دوست داشتیم باید بزن ولی دونم صبح 5 صبح چند سال داد کل این مال خمو ایفهمه مثلا همچنین مریضی تو دوری قبل دارم الان داخل فیلم همشو سیر کنن ادونا که همشو هم سیر کنن به کانال تا اگر بخوایی این کار کنیم مجبورم با خانوادت در بحث کنم چون خانوادت باعث شده چه زندگی رو خراب کنه همین الان هم داخل ایران باش صحبت کنم تقصیر هیچ کم نیست من نمیخوام مریضی مطمئن بکنم نیو آقا نیتونی زندگی کنی نه تقصیر خانواده منه نه تقصیر هیچی نیتونی زندگی یعنی چی نیتونی زندگی کنی آقا بچه نیخ یعنی صلاح بیار هر چی رو نمی حرفت ده حوصله نه یه چیزی مهم نیست عشان تصمیم تو بیجه خبرم تصمیم مجبور کنم با تغذیه ولی چی راه خانواده تیور یه چی یه بس خانواده من آوردم به خاطر خود آوردم به خاطرش احترام سید فعال آوردم تن دوست داری ایمان به احترام شید رو خب بیا الان تقصیر مو خانواده تو برداشت شد بس متأسفم مشکل حل کنیم ما بحث اصلا خانواده نیست خب دید تا روزمه دم کوچه نشستم فهم منتظرتون بیاده دو روزمه من در زیرم در آواز میشه حالا نکن میتونم بیام تایی درک کنیم فقط با همین اعلام کنی و آینده می فکر کنم نکنم چه آینده باید من نیخوام دونم چطور یه خیلی زندگی تا به خاطر مفدا نیخوام تو من زنده من سو آزاد وجدان میجرم نیترم تو تو باید زندگی تو باید نبود زندگی خراب میخوام زندگی خود خراب بود فکر که من زندگی برای بدن زندگی من خوب بود نه خب من همین خاطر اون نیخوام میخوام سن بته خب تو الان خاطر فدا زندگی میکنی تو از وجدان میجرم شو مهم نیست آقای رفتار تفنوکی روزی که فیلم اجراتیم بعد گفتم الان هم بطور این رفتار تفنوکی همه شاید نخیر خانواده ممكن انا اورده هم میره شاهد بود شد مشکل در است آن فهمت مشکلی نیست باید صحبت کنم بشم منی خواهم در رو بچم اتفاق واسم امین موشه را دیدیم حرف آخر نمیگیم نه سب کن هزار تا دوی دور هستی یا بو خود کرد بیا یه دقیقه بیا صحبت چه نه آخر چرا یام بره چیز کار ناسا همون بحثت شد داشت همون دوش رفتی بخاطر ایسا co te po? Isto. Co te? Ci dać ci zajmie. Sycie. Co ty? Ma ara teo.
تو خامس یه 2 ساعت پیش رفتم رو خواستم باش صحبت کنم بیاد نمیمونه خیلی متعیار بشیم تا خانواده‌اش باش بسیک که در نامرات بیره چون من امیر گفتم که تو باش صحبت که طبیعت اینو رفت اون خیال باش صحبت شده آقا قرد شده Ja, توی co ja mam? تا برنامه با موثر خوشی هست آتا خودی سیکو نه درسته ببر Zo, آقا امیر زرد شد برای بگو تا بنده این نتیشیم. نداشت برای بگو تا با آقا صحبت کنید با دوتاش من اصلا ضرر شو سلسله. ابو خواست نخشوی گفته این نقش ها نخواستی خون بگو. برای بگو تا بیا. تو سی ساعت بودی ما بلنش ها کنه. من آقا چه خوش کنه حال اصلا. آقا میشه شرط دیناسی امیر آه من شرط دیگه بدونی. خوشی خمودی میشو در من آدم رو نمیدی در من تنسی شو بود چون سه نگم رو قسم راضیه چی بگیمشو؟ دو کشور دایتی بیاو سبیه. بیشتر آبی یا آب بخیر خیلی او سلسله بران که اصلا نار آقا من نبا که دویدو ها بگو من. بگو. بیدهش کن طوله خب سنه بیا ایو هیچ. این ماشین چی میده؟ برای تو برای. ماش اپیای بو چی منی کوچه ماشازه بو چی یعنی می مصاحب رفتن توی دویدو دیگه آواز 100% به صدا نیو فنا برخه خب بخاطر این مریضی که دویش داره با قبل آزمایش بجور رفته نجور رفته باش خب همین سال آزمایش جوری هیچ مشکلی پیدا نمیشه خب این به صدا نیو بود فنا برخه فکرم نمیدازی نمیدازی. به دست خدایی سکو اوس قبل امیر رو بازی شد نقش بازی شد که همچی چیزیه بگه خب ولی در واقع حسه آقا مفیکو که برای زنی بسون ولی واقعا دلش میخواد زن بسونه ایگه من نمیتونه باشه را زندگی کنم آیگو. ها ایگه با امیر قید منه بزنه من برای سیخی. اصلا زندگی خون خداوند خوش ای آدمی نیافره دویدون ها خوبه خب امیر هم اول وشکو خدا دینا ها دویدون ای قرار هستو دویدون خوب هستو امیر وشکو که من پاتی واسه اصلا بسید زن نیخه آقا قبولی که میگه میخواد زندگی خراب بود دو خوب حسو باید بی داشته بود من یه سال سخت توی راتون پی نام درستش کنم امشالا پیل هم درستی همه چی درستی بود خطر نرال مکن اصلا خطر مری بیهج آقا ایگو من نیترم واسون چی زندگی خراب بود دیگه صبح دروی تو بوت دیگم بچه خیلی با بچه دار بود من هم وقتی بچه داری بود میخوام صبح ری در سر بچشون یه حرف بهش نفهم من اگر هم بخوای زندگی بسونی دیگه نیترم واسون باید زندگی کنم زینه دیگه بود طلاق ما بود تا خود برای زندگی بسون چه من ایران پای زندگی خب تو سری خواهد گفتم میگم با نه اصلا خودمون بچه نیخه ها. با هم زندگی کنیم باش بگو عاد. دیگه با نه شاید الان تو بگوی صبح خونه آدیا دو تاکید سن برامو باش بگو عاد. داغت جوجایی مخرب بود. دیگه راستی هم یه آرو با خونه داشته بس ایمانت تگاشه بود بلتان بیشتری خیمیش تیموت آواجازو تیتو چند ترس من همه اینو بهش گفتم با ما هم به خاطر همین دوشونه تیتو به خاطر احترام چیزی قائلین اون تیتو نمیشناسم گفتم اینو نخوندونم ولی زندگی خرابی بود بنابر خدا هر چی خدا خوش هست خدا گو درد دام درمون هم دی خدا درمون پیدی خواه پید دی خدا چه یا پیجی اومستی من- این برای شیغه یا زای خوشی که میاد داریو خواه اینه یه مادر زودی تو بیه اصلا ربط پیل هم ها هی دی میریا قوسی میریا سیزنی خدا رفش اینطوری. مالی خب دویش هم خب او آه، داری خب اوستا میکنه. اوستا داری دور نبی
خب نه آوای که آقا عجب ایران تدویدو بتصداره و اوسط ماست دوشیو بنابراین یکی نیخوای تو این دوم پوستو دویدو نبیشه مالشو باید دویدو این بیدار نکنی بی دویدو رای هیچ فشونی هم الان از فرق نیکنه دو خب حالا اساس با من صحبت کی من خوش نمی‌بینم برو باش صحبت کن بنا کن همش نه خیلی هم با خود صحبتی کنم صادق میگم تو اصلا تا خود من کن میخوام رفته هوا صحبتشی خدا خود ایده زمین میاد خدا خود اصلا تا ایچی که حالی بتا خود به حالی بهتره برات عمرو یه چوی بیاد آخرین استارت نخواه کارت دوام تاپس رایدو کوره Alpışıkı. Gazı basma şöyle. Saçılıyor. Abi, navra dönmüyorsun bir abi. Ne öylesin? Doğacağım hakkım. Mayam irreizlenilmiş. Bırak ha. Lara, sigara, Bırak ha teslim. Bırak ha. Milada Max. Ne yemişsin? باقي ظريفة. هو طب المساهمية ياخد أشهر سنة لكن ما يمكن نعم كموسي نبيع يستشرب زنان دوباره عبارة داخلش شنو نبيو؟ إنه أستشرب زنان عبارة داخلش مثلا غني نوم. يعني نسي سر داره؟ استنى بس کار نمی‌کنی. zobaczyty, a z obu topusy. اون تاپسی سنی آوازهای پرموزن تحسی که رو خشاخه کنه دو رفتاری که اصلا زیر خوچه تو تا آوا دولی آوا خوش بفهمه دیا
یا کورو دیگه یا باد دیگه من نمیتونم باز زندگی کنم دیگه میخوام زندگی خراب کنم توصیت دیگه میدونم چه بزدار رو میبود نه برخلا حالا حل کن بچه تو بعض خراب دیدی؟ ها؟ تو آقا بعض خراب باید دیدی؟ پیشگیری کنی بهتره آقا هم به همین خاطری دیگه ترسون بزدار رو بود بسه یا فلیت بود یا ناقص بود یا مشکل داشته بود تو چه موسیقا 1000 سال هی دید تا یه عمر هی بدبختی شد خوابات کی میشو؟ دیگو ایگو آقا حرفش اینه ایگو یا روز ما صحبتی چه تحقیش را اصلا نگفتم حقیقتا نگفتم خب دو با ما پشت صحنه با ما صحبتی چه دو بگیش هیچ دوری نیا برای مثلا سیمینش زینه ده بسوله اگر علاقه توی بانوسی درخواست فیلم نیوتی و مثلا سی فیلم اتفاق فیلم خراب نمود داستان طبق داستان بده ما با این داستان تغییر رو اصلا هیچ شوخی کرده اینکه با نه یا برای زینه ده بسول داخل زنده تیران در یا هم نیتران زنده تی خراب کنم بسول صبح نتم بسه داره بون یا بسه داره بون یا مشکلی سود بهش هم اگه مریضم یه دست بارم خوشکی بود تی رو تی دویدار خودی خب الان تو دست رو بگو خواهی بخون همون گوسته گونه بیو 4-5 تاشه بفیلی بایش گوسته نه تا 5 هاش سی کنه من گوسته نه قرضی هم اینجا مردمه تو این باره دو رو چند سای ده قرضی خب ده بعض اینه چه الان آواز چه بود ما متی درستی بود. نیست اگه تو میگو اصلا با مزی صحبتی کنم ماشینی فروش ایگو همه چی درستی ولی بحث رو میشه آواز دو نیست ما اصلا آشات هم مشکل نداشته مقام با به صحبتی گرام با به رایتش باید صحبتی کنیم به مشکل تزنه تو هر صحبت کنی اصلا خوش مشکل معدمی مشکل نداری چی گو آوان رو اصلا میگن همه نگو آوان رو رفتارش همون رفتارش این ما درستی کنیم در عکسی دوی تو اصلا من حرف میکنم مخوام من میخواد خب تی اصلا خود کنی هیچی میخوایی او میخوایی نون میخوایی یگو آواز چه یگو یگو پناه برخواه همین اوته خواهد چه خویو هلا یا ماشین نفروشنی یا گوستندن قرضی مردم نفروشنی ای بری شیره زای دویداریشی کنی جوری کنی بهتر بریم الان صحبتش کنیم با خانواده‌اش و خوش همون چیزی ببینی اصلا هر حسابش همین حرفه باید چیزش تا ایچ اصلا خود خود بکن اول خواهی دیم آها ای دوی دوره دیم هر زابره دوی دور خوب هست زیجا ایمری زیجا تو خود چیزی اصلا خود کنی یه دست خواهیه یگو آقای چی میگو؟ ایمان هن آقای کنی حالا هم باید به رو توی چی خبری؟ خدا خود دو به رئیس واسه شاخه پس اوی اون نخرید نتصوری خرید او خرید چی خب بعد نون نخرم مشکل درستی بود؟ نه خب برای واسه شاخه نتصوری خرید نه اوی خرید نتصوری خرید یه خیلی مشکل اصلا درست کنی ایست خود واسه بذار چی خواست باشه بازی به اون دوی چی خواست؟ لیمون داره داخل شاید کنه تو آخه تیزی اون بس تیزی خطا نوال نکن اما زبون چه بیار برای با تمام باید خدا دست شد چه بیزیسو بدن؟ نه بابا خدا نه
تو خود تو برکی بیا اشتان تشعر کن یه بنج بشینم حال ما آرامه تو سمه درد اومد صاب نام میله برای خود بشش کن میده بدش کن برای یه رنگ تخمین بدش بیا برای چایی بخواه خود چی خیلی بوسی تا تاش بیا بوسی خب میاد چرا بکن زهر بیا با من سیخ زهر زهر ستار منادو تلافدو چی دادو؟ ها چلا با خانم تو دست داد نونو ای نه مالا نونی و تو بچه نه بچه بخونه بچه بخونه بیا برام تو زی خیزنی برای گوشی چیه تون دسته گوشه برای بنانه ولی برای دیره بیا چیزی قای نوستن برای اصاب نارو ماکو سیمار برام تو برای خیزنی برای برای هذا
اینش کن اینو برو اینو برو سرشتشو برو بابا تمونه بابا سفر سیما نکردی سیما نکردی بیا خوبه بخونش بابا تو منش دایی میبرم بیشتر واسه نه Ya kan verdi sana bordi. Ha siti gom. Bir defa da bir an aldı şu. Hazalo. Badan da tane badan ki. Dalu dalu dalu. Dalu badan da. Badem. Bak, asal mamammış. Hazalo. Yanına bari. Şunu kazım. Yo hanım ya.